الو. بله بابا، چی شده این وقت صبح؟ توی خونه ای که زنی مثل شهناز باشه اونجا چیزی به اسم خیر وجود نداره. تموم شب مثل گربه دیوونه گریه کرده و برای خودش عزا گرفته. واقعا دلم میخواست خفش کنم. این چه حرفیه میزنیم بابا جون؟ پسر حرف منو ول کن. تو فوراً بیا خونه همین. ولی الان آخه آره وقتی میگم فوراً یعنی معنیش فورانه، وگرنه مامان دست خودش یه کاری میده و اگه اون کاری بکنه یا نکنه همزه من قسم میخورم الان یه جوری عصبیم که من یه کاری دست خودم یا خودش میدم. خب یه کاری کن دیگه.